این مسیر درسته یا اون یکی درسته. راهی نداره که بچه‌ها شما مطمئن شین که این کاری که دارم میکنم 100% درسته. شاید اون راهی که رفیقم میگه رو باید برم، شاید اون تصمیمی که مامانم میگه باید انجام بدم. میدونین مهم نیست کجایی، مهم نیست چند سالتونه، هر کسی که باشین احتمال زیاد دچار این شک و تردیده میشن تو زندگی. سلام، خوش اومدید به چنل بامپرسنت، چنلی که توش قرار من رو خودم چه از لحاظ ذهنی، چه از لحاظ روانی، چه از لحاظ مالی و چه از لحاظ حتی بدنی رو خودم کار کنم و این مسیر رو باهاتون به اشتراک بذارم. خوشحالم که اینجا این بچه‌ها بریم ویدیو رو شروع کنیم. Let's go. بچه من همین اول ویدیو اگه بخوام آب پاکی رو به قول معروف بریزم رو دستتون، باید بهتون بگم که هیچ فراری از این شک و تردیده وجود نداره. میدونید این شک و تردیده چیه دقیقا؟ مقابله ذهن با ناامنیه که میدونید قرار تجربه کنین با عدم قطعیته. میدونید چون ذهن برای بقا تکامل پیدا کرد، نه برای آرامش داشتن. خب برای همین هر مسیر اصلا مهم نیست شما چی کار انجام بدید، هر قدمی که بخواید بردارین ذهن سوال میپرسه آقا این مسیر درسته یا اون یکی درسته. اونی که شاید اون راهی که رفیقم میگه رو باید برم، شاید اون تصمیمی که مامانم میگه باید انجام بدم. میدونین این دو به شک بودن همیشه هست و تا وقتی که حرکت نکنین ازش خلاص نمیشین. بچه‌ها راه مقابلش فقط و فقط اقدام کردنه. اگه قرار راجبش فکر کنین، نشخوار فکری نکنین راجب یه مسئله که این راه برم یا اون راه برم. خب بشینین آقا 3 مسیر مثلا جلوه من میخواستم کارم عوض کنم، از داروخونه میخواستم بیام بیرون بچه‌ها. و اولین کاری که کردم چون من دفترچه من پست کردم، دفترچه سربازی و اون تایم که میخواستم از کار بیام بیرون اصلا یه حال و هوایی بود که نمیدونستم برم سر کدوم کار، نمیدونستم اصلا سر کار برم نرم، پول در نیارم چی، بعد نمیدونم سربازی میرم نمیرم، بهم زنگ میزنم برم، با توجه به این وضعیت جنگی که توش هستیم. و اصلا یه وضعیت شدن شروع بود. و کاری که من کردم اول اصلا عجله نکردم. بچه‌ها شما اول اصلا اوکی باشین با اینکه یه سری چیزا رو ندونید. میدونید من نمیدونم الان میخوام رشته تجربی برم رشته ریاضی، من نمیدونم. میدونید من نمیدونم میخوام چه شغلی رو انتخاب کنم، من نمیدونم تو آینده میخوام کی بشم و اوکیه. میدونید با این ندونستنه باید کم کم سعی کنین کنار بیاین، چون ما خیلی چیزا رو نمیدونیم. ما همش سعی میکنیم که بدونیم. در واقع ذهن است که میخواد بدونه که حس امنیت پیدا کنه. میدونید بدونه من فردا که بیدار میشم میخوام چیکار کنم، فردا من قراره سر چه کاری برم، قراره کدوم کار رو انجام بدم، کیو ببینم. میدونید و اگه ندونه و اگه شما عادت کنین به این موضوع که راجع به هر چیزی که نمیدونین فکر کنین، یه عادتی توی شما شکل میگیره، عادت شک و تردیده توی شما بیشتر شکل میگیره بچه‌ها. یعنی شما راه حل خلاصی از شک و تردیده اینه که مدیتیشن رو با هر روشی خب فکر نکنین و اگه میخواین فکر کنین آقا فکر چی میگم، فکر آمدانه از عمد بشین آقا، مثلا راجع به این که این بده یا این خوبه، یا مثلا بدی های این کار خوبی های این کار میدونه یا بدی های این کار و خوبی اون کار. میدونید بشین راجع به این فکر کنین و وقتی که تموم شد بذارینش کنار، دیگه راجبش نشخوار فکری نکنین، چون اون باعث شک و تردید بیشتری میشه. شما راجع به تصمیم درست هم بشینین فکر کنین بازم یه سوراخی پیدا میکنین. میدونید و بهترین کار اینه بچه‌ها که بشینین بررسی کنین و تصمیم بگیرین. همین، هیچ راه دیگه وجود نداره و هیچ راهی نداره که بچه‌ها شما مطمئن شین که این کاری که دارم میکنم 100% درسته. اگه میبینین یکی مثل چه میدونم بیزنسمن‌های بزرگ دارن پشت سر هم تصمیمای درست میگیرن، واسه اینکه مثلا یارو 40-50 سالشه و جو بهتر بگم که 40-50 سال اشتباه کرده. میدونین و الان میدونه توی دوراهی که قرار میگیره مسیر درست کدومه. خب این راه اشتباه رو یه بار رفته دیگه. میدونین برای همین اول اصلا عجله نکنین، به خودتون وقت بدین و با ندونستن کنار بیاین. بچه‌ها ما خیلی چیزا رو نمیدونیم، ذهن ما خیلی چیزا قد نمیدونه، انقدر محدوده، منطقه میخواد همه چی رو بدونه دیگه و فکر میکنه که میدونه و اون جایی هم که حتی نمیدونه رو سعی میکنه با اون دانستهاش پر کنه. بچه‌ها میدونید
چجوری شما آدما رو از رو ظاهر قضاوت میکنید. این همش کار این مغزه است. مدیتیشن کردن، با فکر نکردن، با نگران نبودن، سعی کنید خودتون ریلکس کنید تو اون مواقعی که شک و تردید میاد سراغتون. خب من میخواستم کارم رو عوض کنم و اینو میخواستم بگم، من میخواستم کارم رو عوض کنم، یه کار باحال کردم که فکر میکنم خیلی بهتون کمک کنه. اینه که شما تو شک و تردید، شما بهترین کاری که میتونین بکنین این نیست که سعی کنین مثلا سریع تصمیم بگیرین. خب صبر کنین، منطقی فکر کنین، اون لیست آپشناتون رو تهیه کنین و مهمترین نکته اینه که طرز فکر و نیتتون از انجام دادن اون کارا رو هم بدونین. یعنی مثلا من از سر کار داروخونم بچه اومدم بیرون، داروخونه خیلی خوبه، خب از یه سری نظرها پولش عالیه، به اندازه قانون کار بهتون حقوق میدن، بیمه‌تون میکنن، میدونه این چیزایی که واقعا تو هر کاری نداریم. و داروخونه است بچه‌ها، خیلی از کسایی تو داروخونه کار میکنن یا اصلا تو سیستمای پزشکی و اینا برای کلاس کاریشون جان، میدونی یا کلاس کاریشه یا پولشه یا این چیزاست، میدونی، چون شما داری با مریض سر و کله میزنی و تو اون محیط ناخودآگاه یه پرخاشی به وجود میاد از شنگایی و خیلی ازتون انرژی میگیره این موضوع. من اینو نمیخواستم، اینجوری بودم که اوکی این داره رو شخصیت من تاثیر میذاره و من نمیخوام آدمی باشم که میدونی به پرخاش کردن عادت کنم، نمیخوام همچین آدمی تو این محیط باشم و میخوام چنلم رو بندازم، اصلا انرژی تو داروخونه کار کردن نداشتم و برای همین اومدم بیرون. منتها من کاری که کردم، چون تو همین وضعیتی که کار نیست بچه‌ها، من 3-4 تا شغل پیدا کردم که برم و من اگه میترسیدم یا ذهنیتم این بود که آقا کار نیست، اولی که اصلا داروخونه بیرون نمیومدم، چون اینجوری آقا کار نیست و همین جایی که ما رو گرفتن بمون دور خودم، برای پولش، برای کنوز کاری هم که داره دیگه چی میخوای فکر میدونی. من اینجوری بودم که نه، این میدونی اون چیزایی که نمیخوام اونقدر نمیخوام که برام اذیت کننده است، برای همین اومدم بیرون. و خیلی جالبه، دقیقاً شب یکی مونده با آخری که میخواستم بیام بیرون، من از جلوی کافه رد شدم و رفتم اونجا غذا بخورم و خیلی تصادفی فهمیدم که آقا اینم کار میخواد، میدونی، یعنی انگار شما وقتی ذهنیت رو درست میکنی ناخودآگاه مسیر درست جلوتون قرار میگیره. و حالا من سر اون کارم نرفتم، اینکه چرا حالا سر اون کار نرفتم خیلی باحاله. من دیدم آقا تنها دلیلی که دارم میرم اون کافه، چون تو کافه کار کردم واقعا باحاله بچه، من باریستا بودم قبلا، با آدم‌ها حرف میزنی، نمیدونم محیط با کلاس آرومه، میدونی. منتها به خودم نگاه کردم دیدم دلیلی که من دارم میرم تو کافه کار کنم حس نیازمندی من به پوله، اگه هیچ دلیل دیگه ای نداره من برم کار کنم. خب من اینجوری بودم آقا من میخوام چنل خودم رو بزنم، میخوام یه پیج فروشگاهی بزنم که حالا تو چنلمونم مراحلشو گذاشتم، بریم ببینید حتما اونم باحاله و وقت ندارم، میدونی چی میگم، درسته این کار خوب، درسته کار پیدا کردم و اگه من آدم عجولی بودم و اینجوری که بازم دوباره کار نیست، ذهنیت منفی رو داشتم، سریع کافه رو گرفتم، آقا من از جمعه میام، فردا میام، آقا کی بیام، میدونی. ولی این کارو نکنید، صبر کنید، خودتون وقت بدید، دوباره اون لیستا رو تهیه کنید، میدونی، چه ببینید این کارم خوبه یا نه، میدونی. بعضی وقت زندگی این کار تستتون میکنه دیگه، آقا شما عجله میکنید، سریع تصمیم هیجانی میگیرید، میدونی چیکار میکنید. و من الان دقیقا مثلا یه هفته بعد از این که تقریبا گفتم نه دارم سر کار میرم، کجا دایم یهو بعد مثلا یه سال و نیم که آموزشگاه داره گفت من یکی رو میخوام که اصلا کلاسام مثلا فقط باشه اینجا، حضور داشته باشه و چقدر این به وضعیت الان من فیکسه، میدونی، من کار خاصی میکنم اونجا، وقتم آزاده، کتاب میخونم، ویدیو گرفتم امروز اونجا، میدونی. و من اگه میگم این ذهنیت محدوده رو داشتم که آقا کار نیست، نمیدونم من الان پول میخوام، پول ندارم، باید برم سر کار، پس میدونی دایم که اگه مثلا من سر کار میرم، مثلا داروخونه میرم اونجا میرم، بهم نمیگفت بیا سر کار من، که میدونی. اینو برای این گفتم که شاید خیلیاتون بگین مثلا آقا آشنا داشتی که در صورت بهت میگفته، نه آقا وقتی ببینم من سر کارم نمیاد به من بگی که، میدونی. برای همین
سعی کنین واقعا آرامش رو خودتون اول از همه حفظ کنین، بررسی دقیق کنین، منطقی فکر کنین. میدونین منطقی فکر کردن واقعا جوابه و همین اقدام کنین بعدش. میدونی وقتی که یه خورده آروم شدین بیاین بیش از حدم دیگه نرین بررسی کنین که این کار دیگه درسته، این دیگه درسته. میدونی چون من سر کار دایمم رفتم یه جوری اینجوری بودم که برم نرم، اینم مثلا نیست نکنه داستانی داشته باشه من بخوام نه. صبح پا شدم رفتم و الانم که دارم میرم حسم خوبه. میدونی اینجوری هم دارم این خیلی به من میخوره این کار. حواستون به خودتون باشه. خلاصه تو اینجور مواقع خیلی سعی کنید از فکر کردن فاصله بگیریم بچه‌ها. فکر کردن است که باعث شک و تردید میشه و همراهمون باشین آقا. امیدوارم که این ویدیو بهتون کمک کنه. لایک و سابسکرایب یادتون نره و نظرتون هم حتما برام کامنت بزنید راجع به این ذهنیت. خیلی حواستون باشه با ذهنیت درست بریم یه کاری انجام بدید. خیلی چاکرم. فعلا